شب و روزتون بخیر. هر جای دنیا که هستید و ما رو با هر وسیله‌ای که تماشا می‌کنید، با یک ویدیوی دیگر از هبیج با شما هستیم. برای اینکه با یک آزمون شخصیتی جالب آشنا شوید که به شما کمک می‌کند شخصیت و وضعیت روحی و احساسی خود را بشناسید، کافی است یکی از چشم‌های زیر را انتخاب کنید. در ادامه این مطلب با هبیج همراه باشید. بزرگی دارید. شما فرد بسیار آرام و دلسوزی هستید که هر کسی را به قلبتان راه می دهید. شما ترجیح می دهید آسیب ببینید و ناراحت شوید تا اینکه اصلا هیچ احساسی نداشته باشید. کمک کردن به دیگران یکی از بهترین ویژگی های شماست. شما فرد وظیفه شناسی هستید. شما خودتان را منصف تصور می کنید و دوست دارید کار درست را انجام دهید. این یکی از ارزش‌های اصلی شما در زندگی است و سعی می‌کنید از آن پیروی کنید. همچنین معتقدید که کارهای شما هرچند کوچک تأثیر بزرگی در زندگی دیگران دارد. شما دوست ندارید بدبختی و بی‌عدالتی را در اطرافتان ببینید و سعی می‌کنید آن را اصلاح کنید. شعار زندگی شما این است: تغییری باش که می‌خواهی در جهان ببینی، و این چیزی است که سعی می‌کنید هر روز دنبال کنید. در گذشته خود گیر کرده اید. ته دلتان حس می کنید به دام افتاده اید، اما گاهی واقعا نمی دانید این حس از کجا می آید. شما گذشته بسیار ناخوشایند و متلاطم می داشته اید و تأثیر آن هنوز روی شما باقی مانده است. با این حال بسیار قوی هستید و همیشه سعی می کنید آرامش را پیدا کنید. شما افکار تاریکتان را با دنیا قسمت نمی کنید و یاد گرفته اید با شرایط و احساساتتان خودتان کنار بیایید. شما بسیار آسیب دیده اید، اما آن را برای خودتان نگه داشته اید. شما به خوبی می توانید شخصیت را قضاوت کنید و می دانید چطور قطعات شکسته را سرهم کنید. شما فرد فلسفی هستید. شما مشاهده و تحلیل جزئیات را دوست دارید. شما دوست دارید کلمات و تصاویر را بررسی کنید تا دنیای اطرافتان را حس کنید. هر جمله برایتان یک پازل است و باید آن را قطعه قطعه کنید تا معنای واقعی آن را درک کنید. شما به راحتی در افکارتان غرق می شوید و این باعث می شود درک شما کم شود. با این حال نمی خواهید تردیدتان را به دنیا نشان دهید و خودتان را فرد مطمئنی نشان می دهید. شما زندگی را مثل یک پازل پیچیده می بینید و سعی می کنید جای درست قطعات را پیدا کنید. شما مرموز هستید. شما هنوز خودتان را پیدا نکرده اید، اما از یک چیز مطمئنید: برچسب ها و محدود کردن خودتان را دوست ندارید. شما تناقض ها را دوست دارید و احساساتتان به راحتی تحت تاثیر چیزهای ساده قرار می گیرد. با این وجود چیز زیادی درباره خودتان به دیگران نمی گویید، چون واقعا دوست ندارید آنها شما را در یک چارچوب ببینند. شما کم حرف می زنید و کارهای عجیب می کنید. شما فقط چیزی می گویید که از آن مطمئن هستید. شما فرد آرام و حساسی هستید. شما مشاهده کردن را دوست دارید و از همه ی چیزهای اطرافتان آگاهید، چون می توانید به آسانی افراد و موقعیت‌ها را بخوانید. شما احساسات قوی و عمیقی دارید. شما به راحتی گریه می کنید حتی وقتی می خندید، چون احساسات شما بی نهایت قوی هستند. شما شرایط را به خوبی درک می کنید و اغلب اولین کسی هستید که اتفاقات را می بینید. خونگرم و احساساتی هستید. شما بسیار پر انرژی، قدرتمند و احساساتی هستید. شما یا با همه قلبتان عشق می‌ورزید یا با همه قدرتتان تنفر دارید. همه چیز برای شما سیاه و سفید است و هیچ خاکستری وجود ندارد. ته دلتان فرد بسیار نگرانی هستید، اما این بُعد خودتان را به دیگران نشان نمی‌دهید، چون آسیب‌پذیر است و دوست ندارید این را دیگران بفهمند. فرد عجیبی هستید. شما علایق، سرگرمی‌ها و رفتارهای عجیبی دارید. اصطلاحی که واقعا شما را تعریف می کند منحصر به فرد است. برایتان مهم نیست دیگران درباره شما چه فکر می کنند. شما سعی می کنید الگوی خوب و قابل احترامی باشید. همچنین سعی می کنید به دیگران کمک کنید رویاهایشان را دنبال کنند، چون معتقدید این خوشبختی واقعی است. شما سرزنده و اجتماعی هستید.
شما پر انرژی، اجتماعی و پر جنب و جوش هستید. شما یک رهبر کلاسیک هستید. شما کاریزماتیک و احساساتی هستید و رفتار خوبی دارید. شما همیشه کنار کسانی هستید که به شما نیاز دارند و همیشه میدانید چه بگویید. شما حرفه و خانواده فوق‌العاده‌ای دارید، اما با ناراحتی بیگانه نیستید. شما همیشه درباره احساساتتان حرف میزنید، چون فکر میکنید اگر این کار را نکنید بیشتر آسیب میبینید. شما سعی میکنید بهترین را در افراد ببینید، حتی اگر با شما رفتار بسیار بدی داشته باشن. ممنون که تا انتهای این مطلب با هویج همراه بودید. نظراتتون رو در قسمت کامنت قرار بدید و بگید چه موضوعاتی رو بیشتر دوست دارید. هویج هواتون رو داره.